جان شیرین اینقدر اینقدر بهودا دلتنگم مکن. یک زمان بیشین در پهلوی من، یک زمان خندیده بینگر سوی من. یاد کردم حرف شیرینی تو را، مهربانی های دیرینی تو را. گشته گشته از سفر باز آمدم، باز در نزدت و پرواز آمدم. هر کجا که خواب کردم خیستم، هر کجا که بود جای زیستم. این دل من منزل یادی تو بود، یادی روی حسن آبادی تو بود. به تو نگذشت از گلویم آب هم، به تو در چشمم نآمد خواب هم. به تو هر یک روزی من یک سال شد، به تو دل غش کرد چون اطوال شد. به تو دیدم گرچه زیبا دختران، به تو بشنیدم سرودی عاشقان. به تو در توی و تماشاها شدم، به تو گاها بلبل گویا شدم. به تو در وصف زنان گفتم سخن، به تو در مجلس فشردم دستی زن. لیک در پیش نظر روی تو بود، جلوه‌های چشم و ابروی تو بود. یک زمان خاموش کن، صحبت امروزه را پرجوش کن. از سفر آوردم سوهای خوب، یاد یاران، یاد آدمهای خوب، یاد آنهایی که دایم جانان آدمن، در غم آسودگی عالمن. گر با آنها دلدهی جان میدهند، جان بهر عهد و پیمان میدهند. با تو تا مردن برادر میشوند، در غم و شادی برابر میشوند. صلح گویی مثل گل خندان شوند، جنگ گویی از غضب طوفان شوند. پر حرارت نیست به صلح آفتاب، در زمین هم نیست فیضی به حساب. جان شیرین یک زمان آسوده باش، یک زمان چون غنچه بشکفته باش. آدمان از دوستی یا بند و بخت، دشمنی آرد به مردم روزی سخت. تا توانی دوستان را گم مکن، دوستانی مهربان را گم مکن. دوست آیدگر در آغوش گیر، رسم خوب ما تاجیکان را گم مکن. خلق دنیا دوست با ما گشته است، وحدت خلق جهان را گم مکن. Con